بدم 30 تومن. چند شنبه؟ جانم نه خاصی نبودی ها؟
چیزی میکنه؟ نم پام نارنجی ببر 18 تا نارنجی 18 تا اللي مشرين اینم 50 خورده یه سیب زمینی پیاز درجه یک کراتی چطوره بهتره؟ منطقه تازه بدم ماه و کاش پیش نمیگفتی
گفتی شروع کردی من ما داشتیم این هم